صنعتی کنونی با سرعت کشور هدف چهارم ملی بوده. تامین آن عامل اساسی رشد اقتصادیات، افزون گردیدن حجم مجموع استحصال محصولات صنعتی و تأسیس جایهای نو کاری محسوب می‌گردد. اعلان گردیدن صنعتی کنونی با سرعت مملکت همچون هدف چهارم استراتژی کشور تقاضا نمود که مسئولین ساحت در همکاری با بخش خصوصی، صاحبکاران و استحصال کنندگان نقشه و برنامه‌های هدفمندانه طرحریزی کرده برای عملی گردانی آن چاره‌های مشخص اندیشند. طبق تحلیل خلاصه متخصصان در جمهوری تاجیکستان شرایط و امکانات مساعد بهره رشد ساحه صنعت خیلی زیاد است و استفاده مقصدناک آن عامل مهم تقویت اقتصاد ملی می‌گردد. فضای آزاد سرمایه‌گذاری، همکاری‌های متقابلا صدمن با شریکان رشد و شرایط و امتیازهای پیش‌بینی نموده حکومت جمهوری تاجیکستان امکانیت فراهم آورده است که صاحبکاران کارخانه‌های صنعتی بنیاد نموده استحصال محصولات وطنی را برآورند. سال 2023 در ولایت ختلان با مبلغ 11 میلیارد و 662 از 1 میلیون و 772 هزار سامانی محصولات صنعتی استحصال گردیده است که نسبت به همین دوره سال گذشته 153 از 5 میلیون سامانی زیاد بوده. سرعت افزایش با نرخ‌های مقایسوی 109.9% را تشکیل می‌دهد. اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان که سالهای 2022 و 2026 را سالهای رشد صنعت اعلام کردند و در این زمینه بنیاد کارگاه و کارخانه‌های نوی صنعتی در همه شهر و ناحیه‌ها طبق سپارش سرور دولت باید راه‌اندازی گردد. با نقشه‌گیری 110 عدد کارگاه و کارخانه‌های نوی صنعتی را در سال 2024 طرحریزی نمودند. در دوام سال 2023 از جانب صاحبکاران محلی در شهر و ناحیه‌های ولایت 119 کارخانه و کارگاه‌های صنعتی با تأسیس 879 جای کاری در سمت استحصال گوشت مرغ، محصولات گوشتی، مثلث انگور، ماکارونبراری، محصولات نانی و قنادی، محصولات پلاستیکی، فلزی، یکچند نامگوی خشت، صابون خواجگی، مایع ظرفشویی، سیمتور، کارکرد پخته، مبلبراری، گچکردان، شپکلیوفکا، پروفیل، ریگ و سنگمیده و نخ پخته به استفاده داده شده است. علاوه بر این با اشتراک به واسطه پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با برقرار کنی کارخانه ازاتی شهر لیوکم برای 1000 جای کاری در شهر و ناحیه‌های باختر، خاولینگ، واسه، کشانیان، وخش و یاوان بنیاد کارخانه ذبح پرنده و بندوبست آن، کارگاه‌های کارکرد میوه و قنادی، کارکرد پخته، نساجی و استحصال گچکردان با نظرداشت 350 جای کاری علاوه برای 1350 نفر شهروندان محلی جای نوی کاری تأسیس داده شد. در ادامه از چنین تدبیرهای آبادانی در شهرهای باختر، لیوکن و ناحیه وخش کارخانه‌های کارکرد پخته و محصولات شیری با در نظر داشته 50 جای کاری مورد استفاده قرار داده شده. در مجموع سال گذشته در بخش صنعت ولایت 2135 نفر شهروندان محلی با جای کاری دائمی فرا گرفته شدند. از جانب شهر و ناحیه‌های ولایت کارگاه و کارخانه‌های نوی صنعتی با تأسیس 879 جای کاری تأسیس داده شد که در آنها شهروندان محلی با جای کار دائمی تامین گردیدند و همین عامل بود که حجم استحصال محصولات صنعتی در جنبست سال 2023 با 11.6 میلیارد سومانی رسانیده شد که نسبت به سال 2022 1 میلیارد و 53 میلیون سومانی زیاد بوده. سرعت افزایش باشد 110% را تشکیل داد. مورد ذکر است که در سمت رشد ساحه صنعت ولایت ختلان از جمله بنیاد کارخانه‌های خرد و بزرگ، افزایش حجم استحصال محصولات وطنی و به این وسیله فراهم آوردن جایهای نوی کاری و تامین بازار داخلی با محصولات جوابگوی معیارهای بین‌المللی پیشرفت و دستاوردهای نظررس مشاهده می شود. در قیاس به همین دوره سال گذشته افزایش حجم استحصال اکثر محصولات صنعتی از جمله استخراج نفت و گاز طبیعی 34.5 میلیون سومانی، استخراج کندنی‌های فایده‌ناک 27.7 میلیون سومانی، استحصال محصولات خوراکواری و نوشاکی‌ها 1740.8 میلیون سومانی، محصولات نساجی، دوزندگی، چرم و پایافزال 2695.5 میلیون سومانی،
کارکرد چوب و تخته، محصولات چوبین 43.5 میلیون سومانی، محصولات نفتی 33.1 میلیون سومانی، محصولات کیمیاوی 302.1 میلیون سومانی، محصولات رزینی، پلاستماسی و غیر فیزیلی معدنی 1635.4 میلیون سومانی، محصولات متالورژی و مصنوعات تیار فیزیلی 99.5 میلیون سومانی، محصولات تیار فیزیلی به 91.3 میلیون سومانی تامین کرده شده است. عین زمان در ولایت 213 نامگوی محصولات به راه مانده شده است که از جانب کارگاه و کارخانه‌های صنعتی شهر و ناحیه‌های ولایت این نامگوی محصولات را استحصال می‌نمایند. محصولاتی که از جانب کارخانه‌های صنعتی در دوام سال 2023 استحصال شده است، اکثر این محصولات به خارج کشور همچون محصولات صادراتی در نظر شده است که این هم باشد به مانند محصولات استحصال سمنت، جوراب و پایپاق، کربامید و دیگر نمود محصولات صنعتی. در این دوره از جانب کارخانه‌های کارکرد نمک در ناحیه‌های واسع و میر سعید علی حمدانی استخراج نمک آشی 28911 تن را تشکیل داد که نسبت به همین دوره سال گذشته 1262 تن زیاد میباشد. در ولایت توسط کارخانه و کارگاه‌های شیری یک جا با بخش خصوصی در دوام سال 4163.6 تن محصولات شیری استحصال شده است که این نشان دهنده نسبت به همین دوره مقایسوی 232.3 تن زیاد است. اینچنین اطلاع داده شد که از جانب کارخانه‌های صنعتی در این دوره 2,904,000 تن سمنت، 6,250 تن آهک بیناکاری، 22.6 میلیون دانه خشت بیناکاری، 5.8 میلیون دانه خشت خام، 31.1 میلیون دانه خشت سمنتی، 69.1 هزار متر مکعب بتون ساختمانی، 98.9 هزار متر مربع محصولات پلاستیکی فیزیلی، 21.6 میلیون دانه خلطه‌های پروپیلنی و 79.1 هزار متر مربع خشت رو به مبلغ 3.1 میلیون سومانی محصولات مبلی استحصال کرده شده است. در دایره عملی گشتن هدف‌ها عاید به اعلان سالهای رشد صنعت، تطبیق برنامه‌های دولتی و وسعت کارهای سازندگی به استقبال شایسته از جشن 35 سالگی استقلال دولتی در ولایت ختلان برای پیشرفت استحصالات و تأسیس جای‌های نوی کاری تا سال 2026 باید با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان، همکاری با شریکان رشد و صاحبکاران محلی بیش از 500 کارخانه و کارگاه‌های استحصالی بنیاد کرده شود که با مورد بهره برداری قرار دادن آنها بیش از 13000 ساکنان با جای کار تامین خواهند شد. طبق اطلاع مسئولین در دایره عملی گردیدن هدفها در سمت رشد ساحه صنعت در ولایت ختلان، حجم استحصال محصولاتی که قبلا از خارج کشور وارد می‌گردید به مراتب کاهش داده شده، سال از سال تامین بازار داخلی با محصولات وطنی تامین می‌گردد. مسئولین ساحه پس از تحلیل‌ها عاید بر رشد ساحه صنعت و افزایش حجم استحصال مجموع محصولات تا هنوز تولید یکچند نامگوی محصولات صنعت خوراکواری از جمله استحصال روغن رستنی، مکران، گوشت، قنادی و کنسرو میوه و سبزیجات را در ولایت ناکفایه ارزیابی میکنند. بنابراین صاحبکاران محلی را میباید که در برابر بنیاد کارخانه‌های گوناگون، اینچنین به تأسیس کارگاه و کارخانه‌های استحصال محصولات خوراکواری و به این وسیله به افزایش حجم استحصال مواد عضوقواری نیز توجه بیشتر ظاهر نمایند، زیرا مقصد از تامین اجرای هدف چهارم ملی صنعت کنونی با سرعت کشور و اعلان سالهای 2022-2026 سالهای رشد صنعت، این سرعت بخشیدن استحصال محصولات وطنی، تشکیل جایهای بیشتری کاری و پس فراوردن نیازمندی کشور به محصولات وارداتی از خارج مملکت است. امید است که در شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان در این دوره تدبیرهای ضروری عملی کرده خواهد شد. خدایداد رجب، دلیر شریف، ابوبکر بابا برای برنامه اطلاعاتی و تحلیلی جنبشی 7 روز ختلان.